بعضیا خیال میکنن کار کردن تو خونه وظیفه زنه. نه، وظیفه زن مطلقاً این نیست که تو خونه کار کن. غذا پختن، رخت شستن، ترتمیز کردن، اینا وظیفه زن نیست. اینا باید تفاهم کنن با هم، مرد و زن باید تفاهم کنن. حالا بعضی از مردها این کارها رو خوشبختانه میکنن، تو خونه کار میکنن، کمک میکنن به زن، متصدی بعضی از کارهای خانه میشن و این جزء وظایف زن نیست. به هر حال این رو همه بدانن.